امشب در 24 تحریم‌های کم سابقه و همزمان اروپا و بریتانیا علیه جمهوری اسلامی. بروکسل و لندن شرکت کشتیرانی ایران رو تحریم کردند. بریتانیا ایران ایر رو هم به این فهرست اضافه کرده. ناکامی طرح جمهوری اسلامی برای ترور وزیر پیشین دادگستری کانادا، کسی که در تروریستی خواندن سپاه پاسداران تلاش زیادی کرد. و همزمان با گرانی ناگهانی خودرو در ایران، سخنگوی دولت میگه پیش از بالا بردن قیمت بنزین جامعه رو آماده میکنیم. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اتحادیه اروپا شرکت کشتیرانی ایران و محمد رضا مدرس خیابانی مدیرعامل این شرکت رو به دلیل حمایت نظامی تهران از حمله روسیه به اوکراین و همینطور پشتیبانی از گروه‌های مسلح در خاورمیانه و دریای سرخ به فهرست تحریم‌هاش اضافه کرده. در بیانیه اتحادیه اروپا آمده که این اتحادیه هر گونه معامله با بنادری که تحت مالکیت و کنترل افراد و نهادهای فهرست شده هستند ممنوع می‌کنه. دولت بریتانیا همین شرکت کشتیرانی و همینطور شرکت هواپیمایی ایران ایر رو تحریم کرده. لندن گفته این تحریم‌ها به دلیل انتقال تسلیحات مورد نیاز روسیه در جنگ علیه اوکراین وضع شده. در همین حال رسانه‌ها در هلند میگن یک شرکت مستقر در این کشور به نام دفتر حقوقی بین‌المللی طاهری سالهاست به ایران کمک کرده تا از تحریم‌های نفتی آمریکا فرار کنه. بنا به این گزارش‌ها این شرکت حداقل 6 شرکت دیگر رو راه‌اندازی کرده که نفتکش‌های وابسته به جمهوری اسلامی را مدیریت می‌کنند. تصاویر ماهواره‌ای نشون داده که این نفتکش‌ها در حال انتقال نفت به نفتکش‌های دیگر در دریاهای آزادند. پیشتر هم آمریکا 3 شرکت رو در فهرست تحریم‌هاش قرار داده که در این شرکت حقوقی ثبت شده بودند. محمد جواد شعله سعدی متخصص حقوق تجارت بین‌الملل و تحریم‌های اقتصادی از پاریس و کامران متین استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما هستند. آقای شعله سعدی، به گمانتون آیا شاهد یک موج جدید تحریم‌ها هستیم؟ این چیزی که از بروکسل و لندن می‌بینیم آیا ادامه تحریم‌های قبلیه یا یک صفحه جدیدی از تحریم‌ها داره باز میشه؟ قطعا این دور تحریم ها یکی از سنگین ترین دور تحریم هایی که اتحادیه اروپا بعد از برجام علیه ایران وضع میکنه و من فکر میکنم که این بی ارتباط نیست، مخصوصا با انتخابات آمریکا و پیروزی دونالد ترامپ و اینکه در واقع اتحادیه اروپا هم فکر میکنم از این به بعد تحریم های بسیار سنگین تری رو علیه ایران وضع بکنه و خودش رو هماهنگ خواهد کرد با اون گفتمان فشار حداکثری که ترامپ هم در دوره ریاست جمهوریش پیگیری میکرد و همین که در مبارزات انتخاباتیش بیان میکرد. من فکر میکنم صفحه جدید هست از نوع جدیدی از تحریم ها و بسیار پیچیده تر و سختگیرانه تر از تحریم های قبلی هست که ایران تا به امروز مخصوصا بعد از برجام توسط اتحادیه اروپا برش در واقع وضع میشه. آقای متین، میشنویم که دولت در حال انتقال ترامپ هم داره برنامه‌هایی میچینه برای وضع تحریم‌های بیشتر علیه جمهوری اسلامی به محض اینکه بعد از 20 ژانویه وارد کاخ سفید بشن. این از سمت اروپایی‌ها، اون هم از سمت آمریکایی‌ها، احتمالاً موج جدیدی از سمت واشنگتن هم خواهیم دید. آیا این همه فشار رو به نظرتون جمهوری اسلامی میتونه تحمل بکنه یا ناچار خواهد بود زیر این فشارها به یک توافقی با طرف‌های غربی برسه؟ بله، قطعا حتی بدون این تحریم‌ها هم میدونید که اقتصاد ایران بسیار در وضعیت بحرانی قرار داره. در خلاصه اخبار شما هم اومده که دارن در صدد افزایش قیمت بنزین هستن، مشکل درآمد دارن و حتی همین انتخابات اخیر ریاست جمهوری در ایران و شکلی که مهندسی شد که پزشکیان برنده بشه به عنوان یک چهره‌ای که حالا از نظر جمهوری اسلامی به عنوان یک چهره نزدیکتر به اصلاح طلبان یا در واقع کمتر تندرو برای اینکه بتونن زمینه رو برای سازش با دولت بایدن فراهم بکنن. البته اون زمان تلقی جمهوری اسلامی این بود که خب آقای ترامپ پیروز نخواهد شد و اونها بهتر است که با دولت فعلی آمریکا به یک توافقی برسن. همه اینا نشون میده که حتی قبل از این تحریم‌ها هم وضعیت در ایران بسیار بحرانی بوده و جمهوری اسلامی به شدت نگران اعتراضات و شورش‌های شهری و خیابانی هست به دلیل وضعیتی که وجود داره. این تحریم‌ها خب این وضعیت رو حتی بحرانی‌تر هم می‌کنن و در کنار
مسئله کمک ایران به روسیه که حداقل در این مورد امروز دلیل رسمی هست برای وضع این تحریم‌ها علیه سیستم کشتیرانی ایران و همچنین تمامی شرکت‌ها و یا نهادهایی که به نوعی با صنعت پهپادسازی ایران در ارتباط هستند که خب طبیعتاً شامل بخش‌های دیگری هم در اقتصاد ایران خواهد شد، اینها رو باید در کنار وضعیت منطقه و جنگ در لبنان و غزه هم قرار بدیم. تنشی هست یا درگیری که اسرائیل و جمهوری اسلامی به طور هر چندگاهی داشتن و احتمالاً خواهند داشت و اینکه چجور به اصطلاح اتحادیه اروپا و بریتانیا دارن سعی میکنن خودشون رو همسو بکنن با دولت آینده آقای ترامپ. اون چیزی که به نظر من مهم است این است که در گذشته حداقل در دوره 4 ساله آقای بایدن نوعی ناهماهنگی بود. اگر قبل‌ترها در دوران گفتگوهای انتقادی بین اتحادیه اروپا و جمهوری اسلامی موضع آمریکا معمولاً تندتر بود و اروپایی‌ها در واقع مدارا می‌کردن بیشتر با جمهوری اسلامی، در دور اخیر اتحادیه اروپا به دلیل وضعیت روسیه و اوکراین اتفاقاً موضعش سخت‌تر بود، در حالی که دولت بایدن به دلیل امید به سازش و احیای برجام موضعش همیشه یکم نرمتر بود. در پشت صحنه مثلا تحریم‌هایی رو که خودشون وضع کرده بودن اعمال نمی‌کردن، ولی خب با آمدن آقای ترامپ این وضعیت تغییر میکنه و نوعی هماهنگی بی سابقه بین در واقع مواضع اتحادیه اروپا و ایالات متحده در رابطه با فعالیت‌های موشکی هسته‌ای و همچنین منطقه جمهوری اسلامی رو ما شاهد خواهیم بود که قاعدتاً باید جمهوری اسلامی رو به هراس خیلی جدی افکنده باشه. آقای شعله سعدی، همین الان هم نفتکشای ایرانی که وارد بنادر اروپایی نمیشن، بیشتر صادرات نفت ایران علیرغم تحریم‌های فعلی غربی به سمت آسیا میره و به طور خاص به سمت چین. این تحریم‌های جدید آیا میتونه تأثیری رو اون هم داشته باشه؟ از نظر اجرایی چه اهرم‌های اروپایی‌ها دارن برای اینکه در دریاهای آزاد مثلا جلوی نفتکشای ایرانی رو بخوام بگیرن؟ قطعاً مثلا همونطور که خودتون بیان کردید توی بخش اول صحبتاتون، دفتر حقوقی در هلند این امکان رو ایجاد کرده بود که مثلا این ایران بتونه تعدادی نفتکش رو منیج بکنه و در واقع نفت رو صادر بکنه از این طریق. خب حالا اگر که نهایتاً این نفتکش ها به صورت واقعی متعلق باشن به شرکت کشتیرانی ایران، قطعاً دیگه همچین سرویس هایی نمیشه داده بشه، هرچند که این کاری که این در واقع دفتر حقوقی انجام داده به صرف کار غیر قانونی نیست طبق قوانین اتحادیه اروپا، برای که ما محدودیت هایی تا به امروز در این مورد نداشتیم. ولی خب از این به بعد این گونه تحریم ها من فکر می‌کنم که دست ایران رو میبنده از اینکه در واقع شرکت هایی که این وسط واسطه گری میکنن و عموما میتونن در اروپا پتانسیلمان باشن یا در جاهای دیگه این کارها رو کمتر انجام بدن و دچار مشکلات بیشتر بشن. و همچنین وقتی موج تحریم‌های جدید ایجاد بشه، این تاثیر بسزایی داره روی خریداران نفت ایران. ما می‌دونیم الان این خریداران و این انتقال نفت و فروش اینهایی که انجام میشه در واقع به نوعی چشم‌پوشی ایالات متحده انجام میشه و اونها هستن که چشمشون رو میبندن. ما در خاطرمون هست وقتی که فشار حداکثری روی ایران بود، حتی این خریداران شرقی هم چه در چین چه در جاهای دیگه این خریدها رو انجام نمیدادن و صادرات نفت ایران به کمترین حد ممکنش رسیده بود. گاهی حتی صحبت از 100 یا 200 هزار بشکه صادرات در روز صحبتش رو میکردن که حتی اون هم پولش رو نمیتونستن بگیرن. در نتیجه این موج تحریم ها وقتی که شروع بشه و وقتی گسترش پیدا بکنه، نه فقط از لحاظ تکنیکی و تحریمی اثر مستقیم داره، اثر روانی هم داره که این جنبه روانی تحریم حتی از جنبه حقوقیش به نظر من قوی‌تر میتونه عمل بکنه و میتونه مانع این بشه که ایران به این راحتی که تا الان این انتقال ها رو انجام میداد این کار رو انجام بده. آقای متین، همین که آقای شعله سعدی هم گفت به گمانم نکته کلیدی هست. وضع تحریم یک مورد، اعمال تحریم یک موضوع دیگر. آیا میبینید که چینی ها زیر فشار دولت جدید آمریکا متوقف بکنن یا محدود بکنن واردات نفت ایران رو؟ بله، اتفاقا نکته‌ای که من می‌خواستم اضافه بکنم به اظهارات آقای شعله سعدی این هست که میدونید که آقای ترامپ یکی از مهمترین
شورای انتخاباتی یا حداقل سیاستی که قرار هست اتخاذ بکنه بحث وضع تعرفه‌های خیلی زیاد روی واردات چینی هست، چیزی که به عنوان یک جنگ تجاری بین آمریکا و چین ازش یاد میشه. اگر ما به این سمت بریم که به نظر میرسه به شکلی از اشکال رخ خواهد داد، هزینه اعمال تحریم‌های ثانویه روی شرکت‌های چینی یا هر شرکت دیگری که با ایران وارد تجارت بشه در واقع بسیار بسیار کوچک خواهد بود در مقابل در واقع هزینه‌ای که آمریکا به چین تحمیل خواهد کرد. در نتیجه هیچ ملاحظه‌ای در این رابطه که همچین تحریم‌های ممکنه به تجارتی آمریکا و چین لطمه بزنه وجود نخواهد داشت، چون تجارت چین و آمریکا جدا از این مسئله هم دچار یک بالاخره بحران خیلی جدی خواهد شد. از این لحاظ دست آقای ترامپ و دولتش برای اعمال تحریم‌های ثانویه روی شرکت‌های دیگری که با ایران در ارتباطن هم باز خواهد شد و به نوبه خودش تاثیر در واقع دومینوواری روی شرکت‌هایی که در اتحادیه اروپا هم فعال هستند خواهند داشت و این باعث میشه که این وضعیتی که آقای شعله سعدی اشاره کردن که در واقع اقتصاد ایران به نوعی سمی میشه برای بازیگران اقتصادی در جاهای دیگر دنیا، حتی فارغ از جنبه‌های حقوقیش، این خب متوقف خواهد شد و فشار مضاعفی رو ایجاد خواهد کرد روی جمهوری اسلامی. ولی آقای شعله سعدی این دور اول تحریم‌ها نیست که الان 20 سال 30 سال تحریم‌های این چنینی رو دیدیم و کم و بیش بالاخره جمهوری اسلامی تا اندازه زیادی به واسطه شرکت‌های سوری در این ور و آنور دنیا تونسته تا اندازه این تحریم‌ها رو دور بزنه. خود اعمال تحریم‌های بیشتر آیا فرصت ایجاد نمی‌کنه برای دلالان دیگری که بتونن راهکارهای جدیدی پیدا کنن برای دور زدن تحریم‌ها؟ این بازی همیشه وجود داره، یعنی ما در واقع دو بازیکن داریم در این بازی و کسانی که تحریم میکنن و کسانی که سعی میکنن تحریم ها رو دور بزنن. هیچ وقت عملا نمیشه مطمئن بود که یک پکیج تحریمی به صورت 100% مؤثر باشه، ولی ما در گذشته دیدیم پکیج های تحریمی که اعمال شده روی ایران آنچنان پیچیده و دقیق بودند که به درصد بسیار بسیار بالایی از در واقع کارایی رسیده بودند. همونطور که خدمتتون گفتم در مقطعی حتی فروش نفت ایران و انتقالش به 200,000 بشکه در روز رسیده بود و چیزی شاید حتی 1/15 دوران عادیش. در نتیجه اینکه همیشه کسانی تلاش خواهند کرد که این تحریم‌ها رو دور بزنن این وجود داره، ولی در اون طرف سکه هم من اگر بخوام بهتون بگم این تلاش ها همیشه حتی برای اون بازیگر فروشنده هم مثمر ثمر نبوده به صورت واقعی. این تلاش ها در بستر اقتصاد فسادخیزی مثل ایران نهایتاً منجر شد به ایجاد پدیده هایی مثل بابک زنجانی و غیره که میلیاردها میلیارد از سرمایه های این ملت رو دزدیدن و خوردن و بردن بدون اینکه مردم و حتی شاید بشه گفت دولت ثمره اونها رو بتونن ببینن. در نتیجه من فکر نمی کنم که وجود در واقع این فعالین واسطه‌گر بتونه نقش عمده رو بازی کنه، مخصوصا تو اون فازی که این تحریم ها بخواد کمرشکن بشه و تحریم های در واقع پکیج هایی طراحی بشن که اون فشار حداکثری رو بر ایران وارد بکنه. ما فشار حداکثری رو در واقع تجربهش رو داشتیم و میدونیم میتونه این فشار واقعا حداکثری باشه، حتی اگر به در واقع اون کارایی 100% نرسه، ولی به نظر من شاید حتی بیش از 90% کارایی داشتن. در نتیجه اصلا نمیشه اونها رو دست کم گرفت. آقای متین، همونقدر که طرفای غربی امیدوار هستن که فشارهای این چنینی رفتار تهران رو تغییر بده، چقدر از سمت دیگه وجود داره این احتمال وجود داره که تهران دست به اقدامات تلافی جویانه بزنه، مثلا به واسطه گروه‌های نیابتیش مثل حوثی‌ها امنیت دریای سرخ رو از اینی که هستم مختل‌تر بکنه؟ این واقعیت در واقع وجود داره و اگر دور قبلی ریاست جمهوری آقای ترامپ رو مبنا قرار بدیم، در اون زمان فشار حداکثری دلیل اصلی حمله سال 2019 جمهوری اسلامی به طور مستقیم به تأسیسات نفتی عربستان سعودی بود، به کشتی‌هایی بود که در بنادر امارات و دیگر کشورهای دیگر منطقه لنگر انداخته بودند یا حرکت می‌کردند. یعنی در واقع جمهوری اسلامی به دلیل اینکه خب فاقد ابزارهای اقتصادی هست که به شکل اقتصادی پاسخ بده به تحریم‌های غرب، از ابزار نظامی برای ضربه زدن به منافع اقتصادی همپیمانان آمریکا در منطقه استفاده کرده.
من بعید میدونم که امکانات حوثی‌ها از این چیزی که الان هست یا تحرکاتشون از این بیشتر بشه، ولی خب وضعیت الان در مقایسه با 2019 زمان دور اول آقای ریاست جمهوری ترامپ خیلی فرق میکنه. الان یک جنگ وجود داره، اسرائیل بعد از 7 اکتبر آماده هست، اراده و تمایلش رو داره که با ایران درگیر بشه و رابطه دولت جدید آمریکا با اسرائیل حتی از دولت فعلی هم احتمالاً نزدیکتر خواهد بود. در نتیجه ایران اگر بخواد دست بزنه به همچین ابزاری برای اینکه فشار بیاره به طرف مقابل، خب خطرش بسیار بیشتر هست، خطر تبعاتش به لحاظ نظامی و سیاسی برای جمهوری اسلامی. از اون طرف شرایطی که اون زمان آقای ترامپ تدوین کرده بودن برای اینکه با ایران به توافق برسن، اگر اشتباه نکنم 12 شرط گذاشته بودن، برآوردن اون شرط‌ها از سوی جمهوری اسلامی به معنای در واقع تغییر ماهوی جمهوری اسلامی هست. یعنی جمهوری اسلامی در یک تنگنای بسیار شدیدی قرار داره، یک نرمش قهرمانانه‌ای که اصولاً چیزی از جمهوری اسلامی باقی نخواهد گذاشت، یا اینکه خب دست زدن به کارهایی که به سیاست‌هایی که ممکن هست ایران رو درگیر جنگی بکنه که تمام رهبران جمهوری اسلامی و مقاماتشون سعی کردن از این درگیری مستقیم بپریزن و بسنده بکنن به این نیروهای نیابتی در منطقه که این معادله کلاً بعد از 7 اکتبر و حملاتی که ایران و اسرائیل به هم کردن به هم خورده. در نتیجه ریسک احتمال پاسخگویی ایران و نوع ابزاری که میخواد استفاده بکنه ریسکش بسیار بالاتر هست از دور اول ریاست جمهوری آقای ترامپ. ممنونم از هر دوی شما. محمد جواد شعله سعدی، متخصص حقوق تجارت بین‌الملل و تحریم‌های اقتصادی از پاریس، و کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون. رسانه‌ها در کانادا از خنثی شدن طرح جمهوری اسلامی برای ترور وزیر پیشین دادگستری این کشور گزارش میدن. بر اساس این گزارش، مقامات امنیتی کانادا تلاش حکومت ایران برای ترور اروین کاتلر رو خنثی کردند. آقای کاتلر در 16 سال گذشته به عنوان حقوقدان و فعال حقوق بشر تلاش‌های زیادی برای معرفی سپاه به عنوان یک سازمان تروریستی داشته. مهسا منتزوی، خبرنگار ما در تورنتو، همراه ماست. مهسا، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد این طرح ترور؟ فردا سلام به تو و همراهان برنامه 24. همونطور که خودت گفتی، اروین کاتلر، وزیر پیشین دادگستری در کانادا، کسی که سالهاست به عنوان فعال حقوق بشر، فعال حقوق یهودیان و در مقابله با یهودی ستیزی در کانادا فعالیت میکنه، در عین حال در مورد حقوق زندانیان سیاسی هم فعالیت میکنه و با توجه به تعدد زندانیان سیاسی در ایران خالی از شک نیستش که در مورد ایران هم فعالیت‌هایی رو انجام میداده. او به همین دلیل یکی از اهداف جذاب برای جمهوری اسلامی شده. در رسانه گلوبال میل کانادا، همونطور که خودت هم گفتی، خبر طرح ترور اروین کاتلر منتشر شد. گفته شد که 2 نفر از طرف جمهوری اسلامی مأمور شده بودند تا او رو بکشند. مشخص نیست که این افراد آیا ایرانی تبار بودند یا کسانی بودند که در کانادا مأمور این کار شدند و ایرانی نبودند. حتی معلوم نیست که این افراد در حال حاضر در خاک کانادا هستند یا از اینجا گریختن یا حتی دستگیر شدن. به دلایل امنیتی او همچنان تحت تدابیر پلیس داره زندگی میکنه، در یک محل امن هستش و با خودروی ضد گلوله رفت آمد میکنه. همچنین در محلی که زندگی میکنه پلیس مسلح هم حضور داره. و 84 سالشه، فعالیت‌های زیادی کرده در زمینه قرار گرفتن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی. همونطور که خودت گفتی از سال 2008، یعنی 16 سال تلاش کرده. در زمانی که خودش به عنوان وزیر فعالیت می‌کرده این تلاش‌ها رو شروع کرده و همچنان هم ادامه داده و مقابله با جمهوری اسلامی یکی از کارهایی بوده که او انجام میداده. در حال حاضر در مونترال کانادا یک دفتری داره که در اون کارهای حقوق بشری انجام میده. به همراه دخترش خواستن از وضعیت او از طریق دخترش خبردار بشن که پاسخ نداده. از پلیس RCMP هم جزئیات بیشتری در مورد این عملیات ترور مشخص نشده. اما آنچه که مشخص هست برای کسانی که اخبار ترورهای جمهوری اسلامی رو در خارج از کشور دنبال میکنن این هست که این اولین بار نیست که جمهوری اسلامی در کانادا دست به چنین کاری زده. استخدام کسانی برای ترور افراد، چه در داخل خاک کانادا چه بیرون از کانادا. اگه یادت باشه فکر می‌کنم 1.5 سال پیش بود که در کانادا شخصی رو استخدام کرده بودن برای اینکه در آمریکا بخواد کسی رو به قتل برسونه و این کارهایی هستش که متعدد انجام شده. جمهوری اسلامی شناخته شده هست برای استفاده از استراتژی تهدید، سرکوب
و ارعاب و با توجه به جمعیت بزرگ ایرانی کانادایی هایی که اینجا فعالیت میکنن علیه جمهوری اسلامی میتونه یک خبر نگران کننده برای جامعه ایرانی کانادایی باشه. اما پلیس RCMP کانادا همواره تلاش کرده که جامعه ایرانی کانادایی رو آگاه بکنه نسبت به این خطرها. حتی اگر کار خاصی هم در این مورد نمی‌کنن، حداقل اطلاع رسانی می‌کنن که حواستون باشه عوامل جمهوری اسلامی در کانادا هستن و ممکن هست خطراتی رو برای شما داشته باشن. در جریان هستن که از طرف CSIS که سازمان اطلاعات امنیت کانادا هست، افرادی مراجعه می‌کنن به خانه کسانی که فعال هستن در زمینه مقابله با جمهوری اسلامی، اونها رو مطلع می‌کنن از تهدیدهای احتمالی و راهکارهایی رو به اونها نشون میدن که بتونن از خودشون محافظت بکنن. اما همچنان با توجه به عملیات تروریستی که در این سطح انجام میشه در کانادا، به نظر میرسه که کانادا همچنان نیازمند پیدا کردن راههای دیگری هست که بتونه از شهروندان خودش دفاع بکنه. حالا که اصلا قرار بوده یک مقام پیشین و کسی که به هر حال در دولت کانادا چهره شناخته شده‌ای هست ترور بشه، بعد ببینیم واکنش دولت کانادا چه خواهد بود. من به وزارت امور خارجه کانادا هم ایمیل زدم تا ببینم واکنش آنها چه خواهد بود که همچنان به من پاسخی ندادن. اما مسئله بعدی که نگران کننده هست در مورد دخالت خارجی جمهوری اسلامی هست در کانادا که این هم در یک کمیسیون در حال بررسی است برای انتخاباتی که سال آینده قرار هست برگزار بشه، که البته فرداد ممکن هم هست هرچه سریعتر این انتخابات اتفاق بیفته، با توجه به اینکه ائتلاف بین حزب NDP و لیبرال هم به هم خورده. اما این کمیته‌ای که تشکیل شده برای بررسی دخالت خارجی هنوز نام ایران رو، جمهوری اسلامی رو اضافه نکرده به لیست کشورهای مورد بررسی، که این هم یکی از دغدغه‌های ایرانیانی هست که در این کشور تلاش می‌کنند. ممنونم از تو همکارم مهسا مرتضوی در تورنتو کانادا. باز هم از تورنتو کاوه شهروز حقوقدان و فعال حقوق بشر هم به ما پیوسته. آقای شهروز، چقدر نگران کننده است برای به خصوص فعالان سیاسی ایرانی تبار در اقصا نقاط کانادا وقتی می‌بینن وزیر دادگستری این کشور مورد تهدیدات این چنینی قرار می‌گیره؟ درود بر شما. بله، این خبر بسیار ترسناکی بود. البته من آگاه بودم، من مدتی قبل با خود آقای فاتلر صحبت کردم، به من گفته بودن که دائم با محافظه پلیس زندگی میکنن و اما این خطریه که اگه برای وزیر سابق کانادا ممکن اتفاق بیفته، این برای تمام فعالان حقوق بشری و دموکراسی در کانادا، ایرانی تبارها، خب باعث نگرانی است. ما می‌بینیم جمهوری اسلامی چجوری افراد رو از در خاک‌های کشور دیگه می‌کشه، آدم می‌روبه و برمیگردونه ایران و همه این باعث نگرانی ماست. چقدر امیدوار هستید به دولت فعلی کانادا که اقدامی جدی بکنه؟ به دولت فعلی حقیقتش من امید زیادی ندارم. من امیدوارم این کمیسیونی که رسیدگی میکنه به مسائل دخالت رژیم‌های خارجی در مسائل کانادا گزارشی بده و این گزارش، البته ایران یکی از کشورهای اصلی نیست که بررسی میشه، اما امیدوارم در حال در گزارشش راهنمایی بکنه که چجوری سیستم امنیتی در کانادا میتونه جلوی این نوع دخالت جمهوری اسلامی رو بگیره. با این حال دولت فعلی، دولت آقای ترودو، در چند سال اخیر قدم‌های خیلی محکمی علیه جمهوری اسلامی بر نداشته. من امیدم اینه که دولت بعدی که احتمالاً دولت محافظه‌کار خواهد بود و الان صحبت از این میکنه که خیلی محکم‌تر جلوی جمهوری اسلامی میسته، اونها شاید قدم بردارن. چرا فکر میکنید دولت آقای ترودو چندان به اندازه‌ای که انتظار دارید کسانی مثل شما در مقابل جمهوری اسلامی نایستاد؟ دلیلش برای من واضح نیست، اما من حدس میزنم مقداریش این باشه که خب فکر میکنن شاید جمهوری اسلامی طرفدارانی در کانادا داشته باشه و اون طرفداران خب بالاخره شهروند این کشور هستن و رأیشون در مناطق بسیار حساس شاید اثرگذار باشه. مقداریش هم اینه که خب طرفداران جمهوری اسلامی، کسانی که با جمهوری اسلامی در ارتباط هستن، پول کلان میارن کانادا و شاید دولت ترودو نخواد جلوی اون پول رو بگیره و اینکه نهادهایی در این کشور هستند که به نظر من لابی جمهوری اسلامی هستند و اونها هم خب دائما با دولت ترودو در تماسن و شاید اطلاعات غلط در اختیار اونها میذارن. چه اهرم‌های دیگری در دست مخالفان به خصوص جمهوری اسلامی در کانادا به نظرتون هست برای حفظ امنیتشون؟ خود شما الان چقدر نگران هستید؟ چه اقداماتی انجام میدید؟
خب من سال‌هاست که نگران هستم. من از نظر یک سری قدم‌های برمی‌دارم، از مسائل الکترونیکی حفاظت می‌کنم، قدم‌های برمی‌دارم برای اینکه آدرسم پیدا نشه و قدم‌های اینجوری. اما حقیقتش اینه که همه ما نگرانیم و هممون امید داریم که بتونیم ارتباط قوی‌تری داشته باشیم با پلیس کانادا، با سیستم امنیتی کانادا و از اونها اطلاعات بیشتری بگیریم. متاسفانه اینها اطلاعات کافی فکر کنم در اختیار ما نگذاشتن و نمیذارن و امیدم اینه که با گزارش این کمیسیون که رسیدگی می‌کنه به این مسئله شاید این مسائل مقدار تغییر بکنه در کانادا. آقای شهروز، از یک طرف به نظر میسه که این آرام آرام داره تبدیل به یک نرم بین‌المللی میشه. اینطور نیست که دولت‌ها در قلمروهای خارج از سرزمین اصلیشون دست به اقدامات تروریستی این چنینی بزنن. دیدیم حتی یک کشور دموکراتیک و متحد کانادا مثل هند هم در خاک کانادا اقدام این چنینی کرد. واقعا چه راهکاری روبروی جهان وجود داره برای اینکه جلوی این اقدامات رو بگیرن؟ سوال بسیار خوب و مشکلی میپرسین. بله، همونجور که میگین این اصلا خیلی عادی داره میشه. کشوری مثل هند سعی میکنه در خاک کانادا ترور بکنه. کشورهایی مثل روسیه، ایران، چین نفوذ دارن در تمام کشورهای دموکراتیک. به نظر من راهش اینه که کشورهای دموکراتیک باید متحد بشن و روی این مسئله تمرکز بکنن و واقعا این پیغام برسونن به کشورهای دیکتاتوری که اگر تروری در خاکشون انجام بشه، همه این کشورها به صورت متحد جلوی این کشور دیکتاتوری کسی که سعی کرده نفوذ بکنه در خاک کشور دموکراتیک، جلوی اونها میایستن و امیدوارم که سازمان ملل هم شاید یه گروهی تشکیل بده که بیشتر به این مسئله رسیدگی بکنه. اما همونجوری که میگین این مسئله‌ای که هر روز داره بدتر میشه در سراسر دنیا. ممنونم از شما. کاوه شهروز، حقوقدان و فعال حقوق بشر از تورنتو، کانادا. در ایران سخنگوی دولت 14 ساعتی پیش گفت دولت برای بالا بردن قیمت بنزین هیچ برنامه‌ای نداره. در این حال فاطمه مهاجرانی گفته در صورت اتخاذ این تصمیم افکار عمومی در ایران به گفته او آماده سازی میشه. پیشتر اما رئیس مرکز پژوهش‌های اتاق بازرگانی بر اساس صحبت‌های مسعود پزشکیان گفته بود قیمت بنزین سال آینده 30 تا 40% بیشتر میشه. در همین حال رسانه‌ها در ایران گزارش دادند که قیمت محصولات ایران خودرو در مجموع به طور متوسط 33% بیشتر شده و بهای محصولات سایپا هم افزایشی 23% روبرو شده. گرونی قیمت خودرو در ایران در شرایطی که آبان پارسال بالا رفتن پیاپی قیمت خودروهای داخلی انتقادات زیادی رو از عملکرد و از سیاست‌های خودروسازها برانگیخته بود. عطا حسینیان، روزنامه‌نگار اقتصادی از برلین، و مهرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ویرجینیا با ما هستند. آقای حسینیان، چطور می‌بینید این رویکرد دولت رو؟ تا چه اندازه به نظرتون میتونن قیمت‌ها رو همینطوری حفظ بکنن و اگر قیمت حامل‌های انرژی بالا بره چقدر برای حکومت این نگرانی وجود داره که دوباره شاید اعتراضات سراسری بشن؟ درود به شما، وقتتونم بخیر. در ارتباط حامل‌های انرژی به ویژه بنزین فقط میشه با عددها گمان زنی کرد. به نظر من عددها همه چیز رو خیلی واضح و بدون اغراق و بدون دروغ خواهند گفت. مثلا ما تمام پالایشگاه‌های کشور همین الان اگر همشون حداکثر توانشون واسه تولید بنزین بذارن، ما 105 میلیون لیتر روزانه بیشتر نمیتونیم تولید کنیم. یعنی سقف تولید بنزین جمهوری اسلامی ایران با تمام پالایشگاه 150 میلیون لیتر. اما وقتی صحبت‌ها و آمارها رو می‌بینیم، همین الان 125 میلیون لیتر داره جمهوری اسلامی بنزین تولید میکنه. این تفاوت، این 10 میلیون لیتر 15 میلیون لیتر تفاوتی که دولت باید به خاطر اون کمبودش اصطلاح واردات کنه رو الان داره خودش تولید میکنه. اینو چجوری تولید میکنه؟ با بنزین پتروشیمی ها. آمارهای پتروشیمی مثلا بندرامام داره به ما میگه که دولت روزانه 7 میلیون لیتر رفورمیتر پتروشیمی داره از این مجتمع صنعتی پتروشیمی خریداری میکنه که این عملا واسه تولید بنزین. همه این اعداد و ارقام رو که کنار هم میذاریم قشنگ داره به ما نشون میده که دولت فقط منتظر چراغ سبز نهادهای امنیتیه که قیمت بنزین رو حداقل همون چیزی که خود مسئولان امروز حالا تو خبرها گفتن 30 تا 40% افزایش بده و اگر تا همین الانم
یه لنگ پا موندن که کی این کار رو بکنن، چه وقت این کار رو بکنن، چه جوری این کار رو بکنن، بیشتر به خاطر اون بحث امنیتیش و اجتماعیش و عدم اجازه نهادهای امنیتی به دولت بوده، چه دولت رئیسی چه دولت جدید. هر دوتا دولت مشکل داشتن و دوست دارن این کار رو بکنن هرچه سریعتر، اما تا الان اون اجازه رو از نهادهای امنیتی بهشون ندادن و داده نشده. آقای حسینیان، به این افزایش احتمالاً 30 تا 40% اشاره کردید. در مقدمه همین بخشم گفتم که پیشتر رئیس مرکز پژوهش‌های اتاق بازرگانی هم حرفی مشابه زده بود. لطفاً با ما بمونید، میخوام این بخش از صحبت‌های او رو پخش بکنم و دوباره باز میگردیم. بنزین گرون میشود یا نه؟ ببینید باید تصمیم بگیریم. اون چیزی که مشخصه این روند، اون مقدار پولی که ما داریم برای بنزینی که تولید می‌کنیم داریم و میدیم، ولی اون مقداری که می‌خوایم بخریم و باید فکر کنیم اگه قرارم بنزین بدیم اصولا باید عادلانه به همه بدیم، نه اینکه من 4 تا ماشین دارم به من سوبسید بدم، اونی که ماشین نداره هزینه‌شو ببره. باید اونی که نداره رو ما ببینیم و اگر قرار سوبسید بدیم به همه باید بدیم. این چیزیه که باید نشست با مجلس در صدا و سیما با کارشناسا تفاهم کرد. آقای قاسم فر، در ابتدای گفتم که خانم مهاجرانی، فاطمه مهاجرانی، سخنگوی دولت گفته که افکار عمومی رو آماده سازی خواهیم کرد اگر چنین افزایش قیمتی صورت بگیره. چه هست این آماده سازی؟ یعنی چطور میتونن افکار عمومی رو در شرایط اقتصادی فعلی ایران آماده بکنن برای افزایش 30 تا 40%؟ ما الان در آستانه آبان 98 اتفاقاتی که در آبان 98 اتفاق افتاد، در واقع 3-4 روزی هم ازش گذشته که این واقعه به عنوان یکی از بزرگترین اتفاقات سالهای اخیر افتاد، اونم دقیقاً درباره مسئله افزایش بنزین. بنابراین واقعیت این هست که به نظر من دولت آقای رئیسیان فقط داره با افکار عمومی بازی میکنه، وگرنه همینطور که مهمان دیگر برنامه هم گفتن، آقای پزشکیان مهمان دیگر برنامه هم گفتن، هیچ چاره‌ای به جز در واقع افزایش قیمت بنزین نداره. ببینید الان شما وضعیت جامعه ایران رو که نگاه میکنی، از نظر چه درآمدهای دولت به طور کامل در واقع میشه گفت فقط بسته به افزایش هزینه هاست. تو چند روز اخیرم ما دیدیم که سایر کالاها رو هم افزایش دادن، منتها چون کالای بنزین در واقع یک کالای بسیار شاخص هست و میتونه هر گونه تغییری در امر مسئله قیمتی مثل قیمت بنزین میتونه جامعه رو دچار بحران عظیم اجتماعی و امنیتی بکنه برای جمهوری اسلامی، به خاطر همین فقط داره به اصطلاح وقت میخره. وگرنه اگر ممکن بود و امکان داشت که بدون ترس از وضعیت بحران‌های اجتماعی بنزین رو افزایش بده، تا به حال فکر می‌کنم جزو اولین کالاهایی بود که در ایران افزایش پیدا می‌کرد. خود آقای پزشکیان هم تاکید کرده که ما از ایشون شنیدیم که عملاً گفت نمیشه کالایی مثل بنزین رو از خارج کشور وارد کرد و با قیمتی کمتر از آنچه که خریدیم در اختیار مردم قرار بدیم. اما به هر حال وضعیت جامعه ایران این اجازه رو تا به حال به دولت آقای پزشکیان نداده. من مطمئنم که سال آینده این اتفاق خواهد افتاد. آقای حسینیان، همین رو از شما بپرسم، الان گرانی‌های فعلی هم در ایران جامعه رو به حد انفجار رسونده. واقعا چطور حکومت، دولت میتونه افکار عمومی رو آماده کنه؟ اون چیزی که دولت داره پیاده سازی میکنه و اون چیزی که من میفهمم از بازی که آقای پزشکیان داره به نام وفاق و این همکاری ها و وفاق ملی صحبت میکنه، اینه که تحلیل بنده اینه: آزادی هایی رو در حد کوچکی به مردم خواهند داد، مثل پلتفرم ها رو مثلا واتساپ یا اینستاگرام رو رفع فیلتر میکنن، یه آزادی های این چنینی رو به مردم میدن و بر اساس گفتاری که حالا خود سخنگوی دولت هم امروز اعلام کرده اقناع سازی به قول خودشون خواهند کرد و احتمال زیاد همون متد سالهای آقای احمدی نژاد که عادلانه نیست و اینکه یه عده‌ای که 4 تا ماشین دارن سود بیشتری از این یا سوبسیدی که واسه بنزین داره دولت میده استفاده میکنن و باید هم استفاده کنن، از همون متد استفاده میکنه دولت آقای پزشکیان و احتمال زیاد بعد از عید حاملهای انرژی به ویژه بنزین گرون خواهد شد. اینکه چقدر گرون خواهند کرد واسه من خیلی
لااقل هیجان انگیزه. اینکه خود آقای پزشکیان میگه 8000 تومان. ببین خود آقای پزشکیان میگه 8000 تومان. اینکه آقای پزشکیان میگه 8000 تومان یعنی عملاً مشاورای ایشون یا خود ایشون هیچ اطلاعی ندارن که خب ما به پالایشگاه آیا نفت رو باید رایگان بدیم. اگر دولت به پالایشگاه نفت رو رایگان بده بله 8000 تومان 9000 تومان قیمتیه که دولت میتونه بنزین رو دست مردم بذاره و از جیب خودش چیزی پرداخت نکنه. اما اگر ما نفت رو رایگان به پالایشگاه‌ها ندیم، به پالایشگاه خصوصی مینی ریفاینرها اگر ما نفت رو رایگان ندیم، قیمتی که اینا باید واسه بنزین تعیین کنن بالای 17-18 هزار تومانه. نزدیک من فکر می‌کنم حالا شاید بین 23-4 تا حتی 30 تومان 30,000 تومان هم لیتری برسه. کما اینکه الان که بنزین سوپر رو وارداتشو آزاد کردن، اینم خودش میتونه یه سیگنال تحلیلی به ما بده. خب آقایون از 1.5 ماه پیش بعد از 3 سال یا 4 سال تولید بنزین سوپر رو شروع کردن، به عددی تقریبا 300,000 بشکه در روز بنزین سوپر رو تولید میکنن بعضی از پالایشگاه‌ها و در بعضی جایگاه‌های فقط تهران به مردم میدن. حالا این بنزینی که الان قراره به عنوان سوپر وارد بشه و گفتن ما بر اساس قیمت روز اونو به مردم میفروشیم، تکلیف این 300,000 بشکه بنزین تولید داخل که سوپره اینو چند میخوام بدن. واسه دولت با نفت رایگان تقریبا 8 تا 10,000 تومان در میاد. اونم میخوام به مردم 60,000 تومان بفروشن. یعنی از این عددها و این ارقامی که دولت داره میده، من حس میکنم که یه آزادی‌هایی رو ما در روزهای آتی، ماه‌های آتی تا قبل از نوروز خواهیم داشت. مثل اینستاگرام رفع فیلتر میشه، اینترنت پهناش افزوده میشه و از اونور یه شعاف گسترده، پروپاگاندا گسترده از طریق رسانه‌ها داریم که عدالت نیست، همه باید از این سوبسید بنزین استفاده کنن و احتمال زیاد همون بحث پایلوتی که در قشم و کیش چند سال پیش اجرا کردن که هر خود ملی یک مقداری بنزین مشخص داشته باشه، به احتمال زیاد اون رو در سراسر کشور حالا با یکم تغییرات اعمال کنن و اینجوری مردم رو راضی کنن که ما به جاش این آزادی‌ها رو دادیم، این قیمت اینجوریه، به جاش عادلانه تره و مردم چون دیگه پولی ندارن به صورت یارانه مستقیم به مردم بدن دیگه. الان دیگه با این چیزها به قول خودشون باید اقناع سازی کنن. آقای قاسم‌فر، این نکته که آقای حسینیان میگه که پولی ندارن هم خودش نکته مهمیه. اینطور نیست. از طرف دیگه میبینیم اروپایی‌ها، آمریکایی‌ها تحریم‌های بیشتری دارن علیه ایران وضع میکنن. فقط میشه حدس زد که همین صادرات 1 میلیون بشکه‌ای نفت ایران هم محدودتر بشه و دیگه چیزی در ته این خزانه نمونه که حتی اگر بخوان ادامه بدن بنزین سوبسیدی رو بتونن چنین بکنن. من تصور میکنم وضعیت به شدت بدتر خواهد شد، اما یک نکته رو فراموش نکنیم که الان وضعیت اجتماعی ایران در شرایطی نیست که دولت آقای پزشکیان بتونه با دادن باج به جامعه مثلا آزادی‌های محدود اجتماعی بتونه مسئله بحرانی که افزایش بنزین یا کالاهای مشابه در جامعه ایران ایجاد خواهد کرد رو بتونه کنترل بکنه. شما در نظر بگیرید که جمعیت زیر خط فقر ایران در سال 96 16 میلیون گزارش شده در آمارهای رسمی. الان آماری که داره داده میشه چیزی بین 28 تا 30 میلیون هست. این شرایطی نیست که جامعه ایران بتونه تحمل بکنه. از طرفی شما در نظر بگیرید که دولت پزشکیان ناچار هست که دست کم بخش بزرگی در حدود شاید 20,000 میلیارد تومان از محل افزایش قیمت نفت رو، قیمت بنزین رو بتونه از طریق همین افزایش قیمت بنزین از مردم بگیره. اما جامعه‌ای که روز به روز نابرابری درش افزایش پیدا میکنه، جامعه‌ای که ما در حال حاضر شاهد هستیم بر اساس تمام شاخص‌های اقتصادی وضعیت توزیع درآمد و نابرابری در جامعه ایران به شدت عمیق‌تر میشه، جامعه‌ای که به شدت وابسته هست به مسئله قیمت بنزین، بسیاری از خدمات، بسیاری از مشاغل در جامعه ایران وابسته به این موضوع هست. چگونه شما میتونی با دادن آزادی‌های محدودی که شاید برای بخشی از شهروندان اهمیتی داشته باشه بتونی این جامعه رو از دل بحران‌های سیاسی و امنیتی عبور بدی و مسئله افزایش بنزین رو در جامعه ایران ایجاد بکنی؟ فراموش نکنیم که این مسئله باعث میشه که یعنی در واقع یک چیزی در حد 200 تا 300% افزایش تورمی در جامعه ایران ایجاد خواهد کرد. اگر شما فقط 40% یا 50% بخواید به
مثلا بنزین اونجور که نمایندگان مجلس بعضیشون اعلام کردن در صحنه علنی که اگر قرار باشه اضافه بشه، اما تورم هم به شکل مضاعفی در جامعه افزایش پیدا خواهد کرد. آیا جامعه ایران تحمل چون این وضعیتی رو خواهد داشت؟ بله، بنزین، دولت پزشکان مدام داره میگه که بنزین کالایی است که در جامعه ایران ارزان فروخته میشه. ما میدونیم که مثلا در قطر بنزین در حدود 50 سنت هست یا در عربستان سعودی 55 سنت هست، اما در نظر بگیریم که درآمد در جوامع همسایه ما مثل قطر و عربستان بین 750 تا 1000 دلار کف درآمد طبقات کارگر هست که در اون جامعه دارن کار میکنن. اما در جامعه ایران چقدر هست؟ بنابراین من تصور میکنم که افزایش بنزین در جامعه ایران قطعا جمهوری اسلامی رو با بحرانی خیلی بزرگتر از آنچه که در سال 98 باش رو در رو بود رو در رو خواهد کرد. هیچ چاره‌ای هم ندارن به جز در واقع سرکوب‌های امنیتی. این نکته‌ای که گفتید مقایسه با کشورهای منطقه نکته جالبی است. اتفاقا همین امروز اتفاقا در شبکه‌های اجتماعی چیزی پست کرده بودم به نقل از سازمان‌هایی که آمارگیری‌های این چنینی می‌کنند. مثلا قطر درآمد حقوق متوسط ماهانه چیزی بالای 4000 دلار، 4071 دلار. امارات همسایه جنوبی ایران 3299 دلار و ایران 269 دلار. یعنی می‌بینید که فاصله از 10 برابر هم بیشتر هست. آقای حسینیان، این چه بازی هستش که حکومت ایران هر جا به نفعش هست به نظر میاد که دست به دامان بازار آزاد میشه و میگه که نمیشه با سوبسید و یارانه اقتصاد رو گردوند و در این حال هر جا به نفعش نیست اتفاقا خیلی اقتصاد حکومتی و بالا به پایینی رو مدیریت میکنه. اتفاقا جمهوری اسلامی نکته خیلی خوبی بود که جمهوری اسلامی خداوندگار این ساختن دوگانه هاست و سوء استفاده کردن از این دوگانه ها. مثلا همین هفته پیش روغن ریخته رو نظر امامزاده کردن با وقاحت کامل. یعنی شما دولت قبلیتون تمام گازوئیلی که سهم نیروگاه‌ها بوده رو به خاطر وامی که از چین گرفتیم و قسطی که باید پرداخت می‌کردیم به ثمن بخش گازوئیل رو صادر کردیم و گازوئیل تو نیروگاه‌ها نیست. حالا امسال دولت جدید میاد میگه که خب ما به خاطر سلامت مردم دیگه تصمیم گرفتیم مازوتی نسوزونیم. کما اینکه هم مازوت دارن میسوزونن، هم گازوئیل نداریم و هم مردم برقشون قطع میشه. جمهوری اسلامی همیشه در طول تاریخ، در طول عمرش این دوگانه رو تو همه بخش‌های اقتصادی استفاده کرده. راه دور نریم، همین الان شما صحبت‌های آمار خوبی دارید از نرخ حقوق و دستمزد کارگران. من اصلا در رابطه با بنزین همیشه میگم اینا رو مثلا بذاریم کنار، رفاه و معیشت کشورهای حاشیه خلیج فارس اصلا بذاریم کنار. فقط یک موضوع که آقای مثلا پزشکیان که خیلی دنبال عادلانه رفتار کردنه میتونیم ازش بپرسیم که خب شما فقط همون ماشینی که مردم قطر، امارات، کویت، عربستان سعودی استفاده میکنن اونو شما بیارین داخل ایران به قیمت عادلانه، منصفانه، به قول خودتون عادلانه در اختیار مردم قرار بدین، بنزین هم همون اندازه به همون نرخ به مردم بفروشید. این دوگانه ها دقیقاً موقعی که به ضررشون از اقتصاد آزاد استفاده میکنن، موقعی که به نفعشون نیست و به ضررشون دوباره اتفاق میفته شیفت میدن، برعکس میرن سمت اقتصاد سوسیالیستی، اقتصاد کوپنی، اقتصاد یارانه بده، صدقه بده به مردم. ممنونم از هر دوی شما آقایون. عطا حسینیان روزنامه‌نگار اقتصادی از برلین آلمان و مهرداد قاسمفر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی و همکار سابق از ویرجینیا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. در این لحظات پایانی برنامه اجازه بدید بریم به ریو دو ژانیروی برزیل، جایی که نشست گروه 20 در جریان هست و 20 اقتصاد برتر جهان در اونجا حضور دارن. روسیه البته در حد وزیر خارجه در این اجلاس حضور پیدا کرده و ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری این کشور سرگئی لاوروف رو برای حضور در این نشست مهم به آمریکای جنوبی فرستاده. برنامه رو با همین تصاویر زیبا از افق ریو دو ژانیرو در برزیل به پایان میبریم.